سلام و درود بر شما. حسین رحیمی هستم، معامله‌گر بازارهای مالی. با شما هستیم با ادامه دوره تریدینگ ویو. خب در ویدیو قبلی اومدیم در مورد با سرچ استنبول، ساخت حساب و اضافه کردن چارت و نمودار به یک نمودارمون صحبت کردیم. در ارزم به حضورتون که سمت راست ما تایم فریم رو داریم که میتونیم توی سایت تریدینگ ویو تایم فریم های خودمون رو معرفی بکنیم. دقت داشته باشید که تایم فریم هایی که وجود داره از 1 ثانیه هست تا 12 ماهه و حتی شما میتونید اینجا کاستومایز بکنید و کاستوم بکنید و اون چارت و تایم فریمی که دوست دارید رو اضافه کنید. تایم فریم چیه؟ اجازه بدید قبل از اینکه این منو رو صحبت بکنیم یه توضیح خیلی کوچیکی در مورد با تایم فریم بهتون بدم. ببینید هر کدوم از این ارزم به حضورتون که کپسول ها بهش میگن کندل که 4 تا دیتا بهتون میده که اجازه بدید من مدادمو بیارم. البته احتمالا خیلی از شما بدونید این قضیه رو. ببینید هر کدوم از این ها رو بهش میگن کندل. ببینید این یک کندل سفید، این یک کندل سبز، این یک کندل قرمزه. حالا توی انواع سبک و سیاق هر کدوم از این کندل ها اسمای خاص خودش رو داره، ولی حالا کاری به اینجور مسائل نداریم. هر کدوم از اینا یک کندل هستش. دقت بکنید که هر کندل 4 تا دیتا میده. دیتای اوپن، های، لو و کلوز و والیوم که خب کاری به والیوم هم نداریم. اوپنش چیه؟ میگه این کندلی که حالا اینجا هست در اینجا باز شده، قیمت در این قیمت یا ارز مثلا اتریوم در این پرایس که حالا پرایسش اینجا بوده باز شده. اجازه بدید من یکی از کندل ها رو به صورت دقیق براتون بیارم و متوجه بشید که چی رو میگم. ببینید این اوپنش میشه تقریبا، اگر باید دقیق تر کار بکنم ولی حالا حدودا این میشه اوپنش، این میشه کلوزش، یعنی این قیمت بسته شدن، قیمت باز شدن و این بیشترین قیمتی که وجود داشته و این هم کمترین قیمتی که وجود داشته. این 4 تا دیتا رو ما توی هر کندل داریم که اوپن، کلوز، های، لو هستش. خب این 4 تا دیتا رو شما میتونید توی هر بازه زمانی از چارت بگیرید. تایم فریم ما 1 روزه است، دیلیه و ما این 4 تا دیتا و هر کندلمون 1 روز هستش. یعنی داره نشون میده که در روز گذشته اتریوم در این قیمت باز شده، یعنی اوپن شده، تا این قیمت هم اومده ولی در آخر روز و آخرین ثانیه در این قیمت بسته شده، ولی که قبل از بسته شدن تا این قیمت هم ریخته بود. این 4 تا دیتایی هستش که بر اساس تایم فریم ما میتونیم این دیتا رو بگیریم که اگر من مثلا تایم فریم هم رو بیارم بکنم 4 ساعته، این 4 تا دیتایی که خدمتتون گفتم اوپن و کلوز و های و لو به من هر 4 ساعت یک بار داده میشه. و اگر دقت بکنید اینجا ما یک کندلی داریم که در اینجا نوشته که 2 ساعت و نیم دیگه کلوز میکنه و داره حرکت میکنه. تایم فریممون 4 ساعته هستش و من حتی میتونم این دیتا رو در 1 دقیقه هم بگیرم. اگر 1 دقیقه رو بیارم متوجه میشید که ببینید الان یک کندل برای من باز شد. به محض اینکه از اوپن خودش میاد پایین تر رنگ کندل میشه قرمز، به محض اینکه از اوپنی که اینجا بوده بره بالاتر رنگ کندل سبز میشه. دقت بکنید که وقتی که تا اینجا ریخت و برگشت سایه خودش رو جا گذاشت که بهش شادو میگن و به محض اینکه بالا هم بره و برگرده این اتفاق و شادو در بالا هم اتفاق میفته. و اگر این کندل توی 1 دقیقه کلوز بکنه، دیتای این کندل مثل تمام دیتای کندل های قبلی خودش میمونه و ما میتونیم از این کندل ها هزاران هزار دیتا رو بگیریم که در گذشته چه اتفاقی و چه دیدگاهی در بازار اتفاق افتاده و ما میتونیم چه دیدگاهی در آینده داشته باشیم که باز هم میگم بر اساس سبک معاملاتیتون میتونید این کار رو انجام بدید. پس نگاه بکنید این کندل کلوز کرد و کلوزش باعث شد که چون زیر اوپن
که کندل قبلی بود زیر اوپن خودش بود رنگش قرمز باشه. خب اینم از این. پس ما بر اساس دیتایی که خدمتون گفتیم هر چند وقتی که بخوایم این کپسول ها و دیتا به ما داده بشن تایم فرممون رو بر اساس اون تغییر میدیم. دقت داشته باشید که تعیین تایم فرم خودش خیلی مطلب های زیادی داره که خب توی سبک‌های معاملاتی و توی تحلیل تکنیکال کامل بهش میپردازیم. ما توی این سری ویدیو فقط کاربرد و کارکرد با سایت تریدینگ ویو رو میخوایم خدمتتون بگیم. اگر به طور مثال میخواید تایم فریم هایی که نگاه میکنید مثلا یک تعداد خاصی داشته باشه، مثلا فقط 5 دقیقه رو میخواید نگاه بکنید با 1 ساعت رو، میتونید اینجا گزینه فیوریت رو بزنید تا براتون این بالا سیو بشه و دیگه هی نرید بگردید و خیلی راحت اینجا میتونید با کلیک کردن روی تایم فریم فیوریتتون اون رو انتخاب بکنید. دقت داشته باشید که اگر من بخوام در مورد با تایم فریم دیگه صحبت بکنم، تایم فریم های زیر 1 دقیقه رو شما نمیتونید ببینید به خاطر اینکه اکانت رایگان هست. به محض اینکه من اگر بزنم مثلا تایم فریم 30 ثانیه به من میگه که باید اشتراک تهیه بکنی و اکانت بخری، ولی توی اکانت پریمیوم من تقریبا که نه میتونم این کار رو انجام بدم. تایم فریمی که میتونم داشته باشم حتی 1 ثانیه هم میتونه اتفاق بیفته و در تایم فریم 1 ثانیه کار بکنم. البته که یک نکته که وجود داره باید بگم که تقریبا شما تا 2 سال اول معامله گریتون اصلا سمت تایم فریم زیر 5 دقیقه نمیرید، چه برسه به حالا تایم فریم های زیر 1 دقیقه. حالا اینجا سشن نیویورک هم باز شد و همین باز شدن سشن نیویورک هم باعث شده که قیمت پوند یک حرکت رو به بالایی در تایم فریم 10 ثانیه، یعنی هر یک کندل 10 ثانیه است اتفاق بیفته. تایمش هم این پایین دارید میبینید که در مورد با تایم زون هم صحبت میکنیم. شما میتونید تحلیل های خودتون رو در تایم فریم های مشخص صحبت بکنید که خب ترید کردنتون بر اساس تایم فریمتون خواهد بود که خب خیلی میتونه سخت باشه و بر اساس توان شما تایم فریم شما مشخص میشه. به طور مثال من اگر بیام این کانال رو در 10 ثانیه در تایم فریم 10 ثانیه بکشم، میتونم این کانال رو در همین تایم فریم ترید بکنم و بیام به طور مثال این سقف رو معامله بگیرم و وارد معامله سل بشم که خب حالا تریگرش هم میتونم حتی بگیرم، حتی میتونم تریگر لاینش رو هم رسم بکنم و اینجا بگم که به محض اینکه هم رسیدیم به سقف هم خط روند شکسته شد وارد معامله فروش بشم با یک استاپ لاس حالا 2 پی پی میتونم حالا کار خودم رو انجام بدم که حالا در موردش توی سبک‌های معاملاتی صحبت کنیم. ولی تایم فریم پایین واقعیتی که وجود داره به هیچ عنوان توصیه نمیشه. من سعی میکنم در دوره‌هایی که در خدمتتون هستم حقیقت رو بگم، حالا تصمیم با خودتونه. این که میگم تا 2 سال حقیقت هستش و اون دیدگاهی که من دارم هستش که تا 5 سال یا 2 سال اصلا کسی نیازی نداره که بخواد این کار بکنه. خب تایم فریم رو خدمتتون گفتیم که حتی تایم فریم های زیر 1 دقیقه رو گفتیم، تایم فریم 1 دقیقه 2 دقیقه 5 دقیقه 45 دقیقه و همه اینا گفته شد. تا تایم فریم 12 ماه ما داریم. تایم فریم های تیک رو هم داریم که خب اینجا نمیتونید داشته باشید و تایم فریم های کانترکتی هستش که باز تریدینگ ویو توی نسخه فری نداره. کاری دیگه به اینا نداریم. شما یاد گرفتید که چجوری حساب بسازید، سمبولتون رو بیارید، تایم فریمتون رو انتخاب بکنید و نمودار خودتون رو از این قسمت میتونید انتخاب بکنید. منوی سمت راست نوع نمایش دادن قیمت در واحد زمان هستش. نگاه بکنید ما اینجا یک نموداری داریم که سمت پایینش که افقی هست داره به ما زمان رو تایم رو نشون میده که ببینید اینجا 6 صبح هست، 7 صبح، 8، 9 تا الان که ساعت 1:30 است. خب این اشتباه هستش. چرا؟ چون که ببینید کامپیوتر من داره 5
PM و 5 عصر رو نشون میده، در حالی که تریدینگ ویو داره ساعت 1:30 ظهر رو نشون میده. این نشون میده که تنظیمات تایم زون شما اشتباهه و خود همین میتونه باعث بشه که تحلیل های شما کلی توش مشکل ایجاد بشه. به محض اینکه من روی این تایم زون پایین کلیک بکنم میتونم تهران رو انتخاب بکنم. البته که کسایی که توی شهرهای دیگه‌ای هستن، مثل اگر مثلا شما توی دبی هستید، روی نمیدونم شهرهای دیگه‌ای هستید، میتونید بر اساس تایم مثلا توکیو رو داره اینجا و بر اساس شهری که هستید انتخاب بکنید. من تهران رو اینجا پیدا بکنم که تایم زون من درست بشه. البته این باید باشه UTC فکر میکنم 3 اگر اشتباه نکنم. یه مقدار داره طول میکشه من تهران رو پیدا بکنم، ولی خب بالاخره پیداش میکنم. من تایم زونش رو درست کردم و بالاخره تهران رو پیدا کردم. الان دوباره گمش میکنم. ولی شما اگر تو تهران زندگی میکنید، کلا اگر ایران زندگی میکنید، به جز تهران خب گزینه دیگه ای نداره، تهران رو انتخاب بکنید. و اگر شهرهای دیگه ای هستید خارج از ایران، همون تایم خودش رو انتخاب بکنید. خب من اینجا UTC 3 رو انتخاب کردم. یه نکته ای هم که وجود داره، این دیدم یک اکسچنج داره که بر اساس تایم اکسچنجتون میاد بهتون نشون میده. یعنی چی؟ یعنی اگر من دارم روی چه میدونم بروکر یا صرافی کار میکنم که در یک شهر خاصی هستش، میخوام بر اساس اون بیام کار بکنم. چرا؟ چون باز شدن اوپن کلوز صرافی برای من اهمیت داره. خب بر اساس تایم فریم روزش. در مورد با تایم هم صحبت کردیم. همینجا خدمتتون بگم که داشتیم در مورد با انواع نشون دادن چارت صحبت میکردیم که خدمتتون گفتم یک نمودار افقی داریم که میاد به ما زمان رو نشون میده و یک نمودار عمودی داریم که میاد پرایس رو نشون میده که خب پرایس شما بر اساس تتر یا دلار اینجا به نمایش داده میشه که حالا میتونید بر اساس ارزهای دیگه هم اینجا بیاریدش. حالا دلارهای مختلف داره و ارزهای فیات مختلفی داره و حتی ارزهای کریپتویی هم داره که خب دیفالتش روی دلاره و ما هم همیشه روی دلار میذاریم باشه. ببینید نگاه بکنید، ما یکی از محبوب ترین و ساده ترین چارت هایی که داریم چارت کندلی هستش که خب دیفالتش روش هست. کندل بار رو داریم که دقیقا همونه، هیچ تفاوتی توی فرم نمایش دادن کندل بار و کندلی وجود نداره. ببینید نگاه بکنید، یه میله سمت چپ داره، یک استوانه داره و یک میله سمت راست داره که این میله سمت چپش نشون دهنده قیمت اوپنش هست، میله سمت راستش نشون دهنده کلوز هست و میله بالایی نشون دهنده های و پایین نشون دهنده لوه که خب توی کندل هم همین قضیه رو داشتیم. فقط توی حالت کندلی میاد این بدنش رو پر میکنه و این میتونه باعث بشه که چشم شما خیلی راحت‌تر بتونه ببینه و خیلی راحت‌تر بتونه کارتون رو انجام بدید و تحلیلتون رو انجام بدید. پس ما فرم نمایش دادن بار رو داریم که همون تقریبا کندله و دیگه مهمترین چیزی که داریم اینجا والیوم کندل رو داریم که خب این برای اکانت های پولیه که میاد بر اساس حجم اون کندل به شما نشون میده که اون کندل چه سایزی هست. دقت بکنید ما اینجا این پایین یک والیوم داریم. خب ببینید مثلا این کندل زیاد حجم خورده. یه نکته وجود داره اینجا عزیزان، حجم کندل هیچ ربطی به سایز کندل ندارد. ببینید ممکنه که قیمت نوسان بکنه از اینجا بیاد اینجا، ولی توی این بازه زمانی حجمش بشه انقدر، توی کندل بعدی تقریبا همون سایزه دوباره حجمش کم شده، ولی توی کندل این بالایی خیلی حجم معاملات بیشتر شده و شما توی چارت کندلی اگر این حجم رو نداشته باشید، خاموش بکنید، نمیتونید متوجه بشید که چه میزان حجم خورده شده و خب
دیتای لول 2 یا دیتای لول 3 هم داره به شما حجم نشون میده که خب ما توی تریدینگ ویو این قضیه رو نداریم و به امید خدا توی ویدیوی دیگه‌ای من در مورد با ضبط ویدیوی آموزش پلتفرم دیگه‌ای بهتون دیتای لول 3 رو میگم، ولی خب اینجا نداریم. امیدوارم متوجه شده باشید که منظور من چیه. ببینید اصلا سایز کندل نشون دهنده این نیستش که کندل حجم خورده، یا اصلا کندل قرمز نشون دهنده این نیستش که حجم معاملات فروش بیشتر باشه. کندل میتونه قرمز باشه، بازار میتونه بریزه و حجم میتونه حجم خرید باشه. ما اینو نمیتونیم تشخیص بدیم تا زمانی که دیتا نداشته باشیم. شما وقتی که دیتا میزنید تازه متوجه میشید که کانترکت هایی که اینجا اتفاق افتاده، قراردادهایی که اینجا اتفاق افتاده از نوع خرید بوده یا فروش. پس تصمیم نگیرید و این اشتباه رو نکنید که فکر بکنید که کندل سبز نشون دهنده اینه که اینجا خرید اتفاق افتاده و کندل قرمز نشون دهنده فروشه. درسته که نشون دهنده اینه که خریدارها اینجا قوی تر بودن، ولی بعضی وقتا مثل این کندل، ببینید مثل این کندل میتونه اینجا فشار فروش باشه برای ورود به معامله خرید. حالا الان شاید متوجه این نشید که خب این یک گپ خستگیه، خب ولی این رو در همینجا من بهتون بگم که این حجمی که اینجا خورده شده حجم ورود بوده، ولی کندل قرمز بوده و بعدش رفته بالا. اینو بعداً تو سبک معاملاتی الان داریم در مورد با چارت ها صحبت میکنیم. پس ما اینجا چارت والیوم داریم که خب هم جدید اومده، هم تو حالت بتا هستش که خب باید اکانت پریمیوم داشته باشید که این حجم ها رو هم ببینید. حالت لاین رو داریم که اگر من لاینش بکنم دیگه بهتون اون دیتای 4گانه یا 5گانه رو نمیده. دیتایی که میده بهتون 2 تا دونه است، اوپن، کلوز. معذرت میخوام، کلا کلوز. یعنی اومده کلوز ها رو، کلوز قیمت رو بر اساس تایم فریمی که انتخاب میکنید هر 5 دقیقه قیمت هر جا که کلوز بکنه یه نقطه میزنه و یک خط صاف وصل میکنه از کلوز 5 دقیقه قبل تا کلوز 5 دقیقه بعد. و چه خوبی داره و چه بدی داره. بدی که داره بهتون نشون نمیده که قیمت از اینجا که اومده اینجا تا کجا ریخته یا تا کجا اومده بالا و بعد این اتفاق افتاده، که برای ما تریدرها خیلی دیتای مهمیه. ولی خوبیش چیه؟ خوبیش اینه که خب خیلی برای کسایی که میخوان رسم نمودار داشته باشن، رسم خط روند داشته باشن، یه مقداری ساده تر. البته که این سادگی رو باید بذارید کنار، به مراتب و کم کم شروع بکنید کار کردن با چارت های پیشرفته تر. ببینید اگه من بخوام خط روند بکشم توی چارت خطی، نگاه کنید چقدر تمیزتر میتونم 2 تا کف رو به هم وصل بکنم. اینجا خط روند من شکسته شده، پول بک زده و ریخته. ببینید چقدر راحته. ولی اگر چارت هم مثلا کندلی باشه شاید برای کسایی که تازه شروع کردن سخت تر باشه، یا مثلا کشیدن کانال ها، کشیدن نمیدونم خطوط روند، کشیدن پیدا کردن پترن ها، پیدا کردن ستاپ ها توی چارت خطی میتونه راحت تر باشه. لاین هم گفتیم خدمتتون، ایریا هم هیچ فرقی با لاین نداره، زیرش یه سایه میندازه. و چارت های دیگه ای که داریم این هم زیاد تفاوتی نداره و اینجا اومده اون احتمالاً های ها رو به هم وصل کرده، یعنی همون چارت لاینه، با تفاوت این که شادو رو به بالای کندلا رو اومده به هم وصل کرده و لو یا همون کلوز شادوها رو اومده به هم وصل کرده، که خب از نظر دیزاینیه، وگرنه برای ما اونقدر مهم نیست. انواع اقسام بیس لاین ها رو داریم که اومده مثلا اینجا یک بیس صفری رو مشخص کرده. باز اینجا بر اساس 50% چارتتونه، صفحه نمایشتونه. من هر چقدر بیام عقب ببینید میکشم پایین میاد. و جنبه دیزاینی داره، ببینید جنبه تحلیلی برای ما اونقدر نداره. فرمت های دیگه و دیگه اینجا فرم های دیگه که داریم والیوم هستش. باز این چارتیه که احتمالاً دیتا رو بهتون نشون میده، که تو حالت بتا بهتون نشون میده و احتمالاً تو اکانت پریمیوم هم
نشون نده. حالا بذارید من اکانت پریمیومم رو بیارم و بریم جلو، تایم فریم رو بکنیم 15 دقیقه و فرمت ها و بذارید ببینم اینجا. ببینید نشون داد مثلا این حالت حجمیش هستش. کندل هایی که ضخیم‌تر و کلوفتر هستن حجمشون بیشتره و کندل هایی که از نظر بادی نازکتر هستن حجمشون کمتره، که خب یه مقدار باید دیدتون رو بیشتر بکنید. اینجا هم خب نمیاره، بهتون گفتم که اکانت پریمیوم هم نمیاره و مشخص هم بود که نمیاره. و بقیه حالتهای چارت که خب اونقدری به کار ما نمیاد. هیکناشی رو داریم که هیکناشی میاد نویز رو تقریبا میگیره و باید قیمت از یک ATR و یک عددی بیشتر بره تا رنگ کندل تغییر بکنه. هیکناشی رو برای کسایی که سیستم‌های معاملاتی اندیکاتور بیس میسازن بیشتر به کار میاد و خب تشخیص روند براشون راحت تره، ولی کل قضیه پرایس اکشن نابود میشه اینجا. چرا؟ چون تمام تریدر هایی که با استفاده از علم پرایس اکشن دارن کار میکنن فقط و فقط دارن با چارت کندلی کار میکنن و میان مثلا بیس هاشون رو پیدا میکنن، میان ساپلای دیمند نواحیشون رو پیدا میکنن. حالا اگر مثلا چارت من ایریا باشه یا مثلا چارت من هیکناشی باشه دیگه اون دیتا رو ندارم و به کار نمیاد. باز میگم برای کسایی به درد میخوره که دنبال سیستم سازی هستن، دنبال سیستم مدیریت، دنبال سیستم و استراتژی های اندیکاتور بیس هستن خوبه. رنکو چیه؟ رنکو بذارید یه توضیح در مورد با رنکو بگم. میاد میگه که آقا این ارز شما، ارز پوند، هر 6 پیپش رو اگر اشتباه نکنم، پیپ واحد حرکت. حالا اگر من بخوام مثلا یه چیزی بگم که همه متوجه بشن، باید برم روی بیت کوین BTC. خب بریم روی BTC مثلا. میاد میگه روی بیت کوین هر 500 تا که 500 تا واحد قیمتیه دیگه، من یک کپسول قرمز یا سبز بهت میدم. یعنی بیت کوین اگه 1000 تا یا 2000 تا بره بالا، میاد 4 تا از این کپسولا میده. میبینید 1 2 3 4 تا 4 تا 500 تا آورده. حالا 2000 خورده ای شد، من به خاطر اینکه اینو باید بیارم پایین تر. خب میاد چیکار میکنه؟ بر اساس قیمت این کندل رو میده و دیگه زمان براش مهم نیست. شاید 1 ساعت بیت کوین نتونه 500 تا بره بالا یا بیاد پایین و توی 1 دقیقه میتونه مثلا کل این مسیر رو بیاد پایین. باز هم این نوع نمایش چارت به درد کسایی میخوره که دنبال نوشتن ربات هستن و تحلیل تکنیکال و تحلیل پرایس اکشن اینجا هیچ کاربردی نداره. و بهتون پیشنهاد میکنم، حالا میگم برای اینکه اگر خواستید مثلا سیستم بسازید، حالا رنکو میاد خیلی جاها رنجا رو راحت‌تر نشون میده و روندها رو نشون میده، بهتر میتونه باشه. ولی اگر بخوام حرف دلی خودم رو بزنم، یه مقداری کلا توی مسیر معامله گری انقدر حاشیه وجود داره که شما رو از اصل قضیه میتونه گم بکنه. و مثلا میبینید که یک پستی ضبط میشه، یک فردی میاد با یه تایتل خیلی قشنگ که روند رو راحت تشخیص بده، سود بگیر، نمیدونم درآمد فلان پیدا بکن، بیار چارتت رو بذار رو حالت رنکو، مثلا اینجا بای کن، اینجا اینا یه ذره حاشیه است از نظر منو که به هیچ عنوان به مقصد هم نمیرسه. اگر میگم خیلی قوی بشید تو حالت حرفه‌ای، بخواید ربات بنویسید، بخواید حالا اونم خیلی علم میخواد که بیاد براش استاپلاس تعریف بکنید، براش سناریو تعریف کنید که باز میگم من تو ویدیوهای پیشرفته تر بهتون میگم چه جوری. ولی نیازی فقط در همین حد بدونید که چارت رنکو میاد چی کار میکنه. میاد هر واحد تغییرات قیمت رو، دیگه اصلا کاری با زمان نداره. حالا توی بازار فارکس تغییرات حرکت بر اساس پیپه
میاد هر یک سایزی رو براتون یک کپسول میکنه نشون میده. برای حالا کریپتوکارنسی ها میاد بر اساس حالا دلار یا هر چیزی که هست که شما میتونید ATRش هم حالا تغییر بدید. اینجا داره بر اساس میانگین 14 تایی میگیره، حالا شما میتونید این رو هم تغییر بدید. ولی اونقدر خودتون رو اگر متوجه نشدید درگیر نکنید واقعا. ببین الان مثلا پوینت اند فیگر هم داره اینجا، خب ولی دیزاین دیگه فقط برای اینکه شکل و شمایش تغییر بکنه اومده کندل های قرمز رو دایره دایره کرده، کندل های سبز و زبدر سبز کرده و واقعا کاربرد نداره اینجا. حالا هر چقدر بخواید مثلا جذابش بکنید از نظر من جذابیت لازم رو نداره و شما تمام کارت با چارت کندلیه. خب من سعی کردم تا به اینجای کار تایم فریم رو بگم، سرچ رو بگم، ساختن اکانت رو بگم و اینجا هم انواع و اقسام ارزم به حضورتون که نوع نمایش چارت رو داشتیم که باز خیالتون رو راحت بکنم. من دارم این ویدیو رو ضبط میکنم که چیزی جا نمونه، ولی برای شما تا آخر عمر معامله گریتون چارت کندلی کافیه. واقعا هیچ نیازی به این ندارید که فرم مثلا کندلی هیکناشی رو برید دنبالش یا فرم کندلی رنکو یا هر چیز دیگه. تنها چیزی که در حال حاضر الان من میبینم شاید به کارتون بیاد کندل هایی که در سمت راستشون دیتای لول 2 یا 3 دارن که اون هم میفته برای 2 سال 3 سال بعد از اینکه شما همه چیز رو یاد گرفتی، حالا میخواید والیوم تریدینگ رو هم یاد بگیرید که اصلا اوردرها رو ببینید. همین اتفاق خاصی نمیفته، فقط میتونید اوردرها رو ببینید و تازه اونم 100% نیست که مثلا اینجا اگر اوردر زیادی خوابیده شده شما میتونید حتما اینجا معامله بای بکنید. اون هم باز هم باید دیدگاه خودتون رو داشته باشید. سعی میکنم ویدیوها رو کوتاه ضبط بکنم، قسمت دوم هم به اتمام رسید. خسته نباشید، روز خوش.